با سلام و درود، خوشحالم دوباره میبینمتون با یکی از مجموعه آموزش‌های دیجی کد زیر شاخه جاوا در خدمتتون هستم. ببینید همونطور که تو آموزش‌های قبلی هم من نمونه برنامه جاوا رو بهتون نشون دادم به چه صورت هست، یه برنامه سمپلی آموزشی. حالا میخوام براتون بیشتر بازش کنم ببینید ساختار کلی خود برنامه جاوا به چه صورت هست. همونطوری که دیدین ما مثلا به عنوان مثال اومدیم داخل VS Code یه دونه فایل ساختیم، یعنی اصطلاحاً بهش میگن سورس کد. بعد پسمندش رو از نوع جاوا قرار دادیم. پس خب تا اینجا متوجه شدیم که اگر ما یه زمانی خواستیم یه برنامه جاوا بسازیم نیازمند یه فایلی و پسمند جاوا هستیم. پس اگر به این تصویر دقت کنید ما یه سورس فایل داریم یا فایل اصلی یا سورس کدمون که خشاب اصلی برنامه‌مون هستش با پسمند جاوا. بعد اومدیم داخلش یک کلاس تعریف کردیم. حالا من به کلمات بعدیش بعداً اشاره میکنم، ولی خب همینقدر در جریان باشید که من اگه این قسمت رو پاک کنم ما یک کلاس داشتیم. پس میتونیم بگیم که داخل خود سورس کد ما یک کلاس داریم یا کلاس دیفینیشن. بعد داخل خود کلاس ما اومدیم اینجا قطعه کدی که من پاک کردم رو دوباره اضافه میکنم. یک مجموعه از متد ها داریم. الان این یک متد هست که با پابلیک شروع شده و الی آخر. حالا بعد بهش توضیح اضافه میکنم که مفهومش این چی هستش. پس اگر به تصویر دوباره دقت بکنیم میبینیم که یه متد یک داریم که داخل این متد یک باز یک استیتمنت داریم که من پاکش کردم اضافه میکنم که یه کار خاص انجام میده. و میتونیم بیش از یک متد هم داشته باشیم، یعنی تا هر چقدر که مد نظر باشه. فقط دقت کنید که نباید یک همنام باشن متد هامون. هر کدوم از متد ها باید اسم متفاوتی داشته باشن. حالا بعداً اشاره میکنیم میتونیم همنام داشته باشیم به یک حالت خاص. از مجموعه قواعد شیگرایی استفاده میکنیم، بهتون توضیح میدم. ولی اینم در نظر داشته باشید که در تمام برنامه‌های جاوا همیشه ما یک متد با نام مین به این شکل داریم، به این ساختار. همیشه یک متد مین داریم که باید در داخل برنامه‌های جاوای ما وجود داشته باشن. و دومی که نمیتونیم دوتا متد مین داشته باشیم. اگر دوتا متد مین داشته باشیم برنامه‌مون در هنگام کامپایل یا اجرا دچار خطا میشه. و اینم در نظر داشته باشید که نقطه مین یعنی متد مین نقطه شروع برنامه جاوای ما هست. پس اگر به تصمیم مراجعه کنیم میبینیم که اینجا سورس کد داشتیم، بعد توصیف کلاس رو داشتیم، داخلش میتونیم تعداد مورد نیاز اون متد داشته باشیم و میتونیم داخل متدمون هم مجموعه‌ای از استیتمنت ها داشته باشیم یا همون دستوراتی که اجرا میشن. اومده اینجا برای ما یه مثال زده، یه کلاس تعریف کرده به نام داگ. خب خالی است داخلش. اومده داخل به اصطلاح این کلاس داگ یه متد تعریف کرده از نوع void با اسم بارک که همون پارس کردن میشه، داخلش خالی هست. داخل متد بارک یک مجموعه از فرامین یا استیتمنت ها رو گذاشته که هر کدوم از این استیتمنت ها میتونن یک کار خاص انجام بدن. خب این یک مفهوم کلی بودش که ما میتونستیم در حال حاضر توی این پروژه‌ای که الان داشتیم ببینیمش در اینجا. اگه من استیتمنت رو برگردونم، کاری که استیتمنت برای ما انجام میده چاپ کردن یک مقدار هستش. یعنی من میتونم این اجراش بکنم، میاد برامون این استیتمنت رو فراخوانی میکنه. استیتمنت ما چاپ کردن یه مقداری هستش، ABC رو چاپ میکنه در خروجی نهایی. خیلی خوب. حالا میام یکم بازترش میکنیم، یعنی بحث رو میبریم جلو. ساختار اصلی خود فایل ما میتونه یه سری مقادیر دیگه هم داشته باشه. به عنوان مثال ما اینو در نظر داشته باشیم که وقتی که ما یه فایلی اینجا داریم، این فایل الزاماً میتونه یه سری چیزها رو داشته باشه. خب بعد از مبحث داکیومنتیشن میریم سراغ قسمت بعدی کد ما. تصویر اگه دقت بکنید پکیج هستش. پکیج ها خودش یک مبحث جداگانه مفصل من براش فایل آموزشی میسازم، ولی خب در همین حد بدونید که به ساختار پوشه‌بندی داخل جاوا و اینکه به اصطلاح فایل های جاوا به صورت دسته‌بندی باشند ما از ساختار به نام پکیج استفاده میکنیم.
مزیتی که داره این هستش که ما میتونیم چندین فایل کلاس خودمون رو داخل یه پکیج قرار بدیم، یک بسته بسازیم، یه پکیج بسازیم و از این در پروژه‌های دیگه‌مون ارث‌بری بکنیم یا در کلاس‌های دیگه‌مون ارث‌بری بکنیم. نمونه سادهش داخل وی اس کد اگه بخوام بهتون نشون بدم، ببینید الان من میام اینجا یه دونه پوشه میسازم به نام پوشه A، حرف کوچیک. بعد کافی این فایل خودم رو درگ اند دراپ بکنم داخل A. وقتی که انتقالش میدم بهم میگه که اگر من تغییرات رو بدم یه سری رفرنس ها به خود فایل بوده ممکن تغییر پیدا کنن، نیاز به یه ریفکتور هم هستش. میگم اوکی. چه اتفاقی بیفته؟ میاد بعد از اینکه فایل منو به داخل پوشه انتقال داد، بالای صفحه یه پکیج دات A اضافه میکنه. حالا من اگه بیام اینجا یه پوشه دیگه داخل این پوشه بسازم، پوشه B، میگم این فایل من رو انتقال بده به پوشه B. دوباره از همین سوال میپرسه. ببینید میشه پکیج A.B، دقیقا مثل ساختار پوشه بندی ما میشه، یعنی اول پوشه A، بعد پوشه B، بعد خود فایلمون که هستش. اگرم یه زمانی بخوایم استفاده بکنیم، یک کیورد داریم به نام ایمپورت که اسم پکیج رو می‌نویسه که من این رو البته تو فایل آموزشی بعدی توضیح میدم بهتون. خب به تصویر دوباره برمیگردیم. دستور ایمپورت رو گفتم بهتون. اینترفیس ها میمونه. اینترفیس ها هم مبحث جداگانه کاملی براش من دارم، ولی خب در همین حد بدونید که تقریبا مثل کلاس هستش، یعنی به جای کلمه کلاس از اینترفیس استفاده میشه، ولی داخلش استیتمنت نداریم، متد فقط تعریف میشه به صورت کاملا خلاصه شده و کاربردهای خاص خودش رو داره. خب کلاس دیفینیشن رو براتون توضیح دادم که خب یه نمونهش اینجا دیدید شما. من میتونم یه کلاس دیگه هم اینجا تعریف بکنم، پابلیک، حالا استاتیک نباشه ولی void، بعد یه کلاسی به نام ABC، پارامتر ورودی هم نداره، با